سلام دوستان، چطوری؟ من محمد امین هستم از چنل محمد امین. سلام عرض میکنم. در این میخوام یه مودی ریختم روی این ماینکرافت که هر وقتی که من زامبی ها رو بکشم آیتم های اوپی میده. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشی که اگه که وسایل های مانند پیکست اینترن شده و مانند هر چی هست که بده. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. پس برو بریم. خب بچه ها، عجب جایی هم اسپانم کرد. تا شب بشه ما یه چوب روی کرافتی تیبل و با وسایل همین اولیه بسازیم. الان باهاتون تا آخره که این دراگون رو بکشیم باهاتون هستم، یعنی این ویدیو رو سریعتر یا کمتر نمی کنم. الان یه چوب، یه پیککس با چند تایی از این استیک، یه کلنگ می سازم، میرم زیر زمین. اول کاری یه بار چند تایی هم سنگ بکنم و میرم بالا. تا شب بشه. ما الان میریم بالا کرافتیم. وسایل سنگی مانند پیککس و تبر و شمشیر بسازیم. الان بریم سمت یه غاری که آهنی چیزی پیدا کنیم. اون غاره نداشت زیر زمین. غار تاریک اینجا. اینم نداریم، خیلی تاریکه. برش کن تا بریم زغال و اینجا کنیم. میگه بچه ها تو کامنت ها بنویسید مگه نه تو جاهای صاف ویلیج پیدا میشه؟ ببینیم الان یکم بگردیم. الان بچه ها تا من بگردم یه ویدیو رو قطع میکنم تا بگردم ویلیج رو پیدا کنم، بعدم ویدیو رو شروع میکنم. پس خب بچه ها، من الان خیلی از وقت دارم دنبال این ویلیج میگردم که تا الانم این ویلیج رو پیدا نکردم. شب شد ولی الان خیلی خوبه. یکی نگاه نکردم. نکردم میزنم یکی تو میکنم. کشش کجایی؟ ترسو کجایه؟ اونجا کریپر چی داد؟
کجا رفتین؟ آیتمه گشنمه بچه ها تو واقعیت هم گشنم. این چیه؟ آخه این همه چیز اینو میدی؟ این همه به داده چی میخوره؟ کیه دیگه منو میزنه؟ چی داد؟ چیه؟ یعنی من وقتی که میخوام ویدیو بگیرم، چون اون روزم ویدیو گرفتم آپلود نشد، چیکار کنم چیکار نکنم حذف شد. دلیل چی گفتم؟ درک چی داد؟ فرار بچه ها ببخشید که اینجا خالی شد. چی نمیتونم ببینیم؟ جون رو ببین. ندارم فرار جون ندارم فرار بخواب ولش کن. حداقل بچه ها یه چیز خوبی پیدا کردیم. نزن من میمیرم نزن. من خوش میدم این چی داد؟ TNT با یه چست. ببینیم چیه داخل چست. اینو ببین ترکمونه این چند شده. یا اول فصل کنم بهترین ماد جهانو شورت نزسه بیای این چی بابا حتی نمیدونم چی. بیلو ببین کنم الان فقط یه ضربه اینو بزنم میمیره. بیل میگی بیل از این به در نخورا. نه در این بیل جان ببین یا اول تختم خوبه که ریسپانست کردم. اگه ریسپانست نمی کردم که خودم اینطوری می مردم. لگ دارم اونقدر لگ دارم به خاطر این ماده خیلی سنگینه. لگم بیش از حده بچه ها. به خاطر این که من لگم بره یه لایک کنین یه ساب کنین. من لگم هم بره هم بتونم یه گوشی خوب بگیرم براتون یه ویدیو بذارم. الان برای ما یه ویلیج هم نشه. فقط ببین گفتن سمی صاف همه چی داره. الان هیچی نداره. از این بر بیافتیم نمیذاریم، ولی اگه هم بیایم از این طرف الان چطور داریم.
با یه تیر چیزی رو بزنیم حال کنیم. بریم تیر چه حال داد. تیرمونم گرفتیم. بریم این کاره. یه ساعت فقط اینجا میپرتم. چرا اینو ندیدم؟ این شمشیر رو شاید لازمم بشه. با پیککس زغال داریم. خیلی هم اونو اگه بکشم چی میده؟ یو عبد ببین چی داد؟ 10 تا دایموند. تازه خوشحالی میکردی. 10 تا دایموند با یکی از این چنگالا چی بود اسمش؟ حتی یادم رفت. حالا چی کار کنم؟ بچه ویدیو تا الان 10 دقیقه شد. برم یکم استاپش کنم، وسایلمو بردارم، بعد این دایمندا و وسایل دایمندی بسازم، بعد ویدیو رو قطع میکنم برای یه پارت دیگه. تو کامنت ها حتما نظر بدید. خب بچه ها من به زور تازه 2 ساعت فقط داشتم اینا رو پیدا میکردم که فقط اینا رو ببین. بهترین بیل دارم، از این چنگالا دارم با اینا چی حتی یادم رفت چی بود. 10 تا دایموند دارم. راستی این چست ما ندیدیم. بیایم ببینیم چیه. چیز خاصی بخواست نبود، فقط اینو میخوام برای اسب پیدا کنم. اینو میخوام، اونا که در بریم. راستی بهتون گفتم که وسایل این میسازم، وسایل دایمندی میسازم. راستی من نمیتونم بسازم وقتی که باید پیککس آهنی داشته باشم. یالا بتونم بسازم. اینا بلا کرد. این کار یه چیزی دیگه نیست. این زامبیه. باشه تو چرا نمیتونم بسازم؟ اینا دیگه بذار چوبانه. ای چی ندارم.
وایسا اینجا میگه نه بچه ها. اینجا پنج تا از این بلاک اسپاسو بردار ودار نگه خب بچه من که دیدین من چهار تا از این بلاک های این گرفتم. بعد اگه میخوام اینا رو درست کنم خیلی از اینا میشه. چون شیلد بسازم با یه چند تا از این آهنا، یه پیککس میسازم. بعد این دایمندا رو بیزارم میکنمشون. دایمند خدا اگه تو کامنت رو بنویسی اگه شما به جای من بودید چطوری خوشحالی میکردید. خب ببین با ارزشترین با ارزشترین چیز توی مایکرافت با ارزشترینشون یعنی بگو اما من بیش از حد خوشحالم. چرا اینو بسازم آقا پولدار شدیم رفت چند تا دیگه دو تا دیگه دارم. شمشیر رو این دارم. این دوتا رو میذارم برای اینچنتینگ تیبل. ببینم میتونم اصلا هست اینچنتینگ تیبل. اینا دوتا دایمند میخواد یه کتاب برای پارت بعدی. اینا رو میسازم بعد اینا رو اینچنت میکنم بعد اینا ساخت ندر. پس تا پارت بعدی این مایکرافت سروایوال خدا حافظ.